حالا گفتم یه چینیه دیگه این دفعه میخواد به من چک. دیگه من پاسپورت بریش پاسپورت همچینم جس گرفته بودم به قربان انگار من الان پرنس چارلزم. انگار پرنس چارلزم همین نیم ساعت پیش دایانا رو کشتم اومدم. گفتم این دیگه میخواد این دفعه چی؟ همون دفعه هم گیره من افتاده بود یا من گیره همون دفعه هم افتاده بودم. نظر گرامری یه نگاهی کرد و گفت چی میخواست بگیر؟ انگوش نگاهی کرد ده دفعه دیگه هم جوهر مهر نمیمادن که میدونی که انگوش میذارن روی چیز چراغی عکس برگرده به عکس برداری میکنن ببینن انگشت من فشار خون داره نداره به شکستگی داره نداره سامن هم فقط چیز میکردن این میخوام ببینن که گرفتاری چیکار من این انگشت که گذاشتم این انگشت میگه خوب در نیمن آره حق داشت میرفید این انگشت من گفتم این دفعه من ترسم میرفید این اگه الان به من بگی یه دونه از این خطاش کمه از اون دفعه کامپیوتریه دیگه اون یه خطش کمه چه خاکی به سرم بعدم نمیدونه یه انگوش دیگه رو بذاری همونو که اون دفعه گذاشتن نباش شو جمع روران خدای من چیکار کنم حالا ولی دلم قرص بود بره چشم پاس حتی میخواستم بهش بگم من از اون انگلیسی هم که تلفنم هم هر جا بخوام زنگ زنگ ولی هیچ نگفتم گفتم ببینم این چی یهو برگشت یه جمله گفت من که هیچ فکر نمی کردم همچین جمله یه چی گفت گفت مال خودته احساس کردم تمام دنیا رو برداشتن کوبیدن تو سر من غیر از ایران شربت مال خودته گفتم خب حالا دستش یک جواب احمقانه بهش میدم که خجالت بکشم گفتم الان بهش میگم آره مال خودمه باز همینم اسمشو توش نوشتم اسم خودم که گم نشم گفتم خب حالا اینم چی میگم چجوری میگم با یک لهجه انگلیسی غلیظی میگم که این چینی بدبخت از خجالت آبش آقا ولی من نمیدونم من هر وقت میخوام انگلیسی غلیظ صحبت کنم لهجم اصفهانی میشه اما از ما این دوستمون عزیز آقا داریم آقا این اصفهانی انگلیسی که صحبت میکنه واگیر داره انگلیسی حالا حرف تو حرف میاد صحبت اون نبود ولی اصلا یه درسایی من از انگلیسی از این یاد گرفتم عجیب غریبه اول اون از یه عده دیگه درس یاد میگرفت بهش گفته بودن دیپورت یعنی چی؟ این همه یه نفر بهش گفته دیپورتش کردن گفته یعنی چی؟ گفته زنن تو کنش بیرون میشه بعد آقا این تو کار سیاسی بود یه گزارشی راجع به مهاجران ایرانی درست کرده بود و میگفت بخشی از گزارش توی مجمع رسمی خون فارسی بود البته بخشی از ایرانیانی که دولت انگلیس در این سالها زده توی کونشان و بیرونشان کرد تو گزارش رسمی اصلا انگلیسی افزاده آقا به من یه وقتی من میرم میدون شپزبورج کنفیوز میشم میگم عزیز آقا کنفیوز نیست میگه مگه از گوگیجه نمیاد
ریشه یابی لغت هم داره میکنه. حالا من اینو چیکارش کنم؟ حالا میگم این یادش به خیر دکتر بختیار که من خیلی بهش اراده داشتم، تو دم و دستگاهش همه جور آدمی بود. این از زاهن بود، بعد این فامیلش از اصفهان می آورد اینجا، شب براشون سخنرانی می کرد که ممکن است هوم آفیس شما رو، اولا هوم آفیس رو اینجور می گفته هوماش رو جدا می شیدن، فیسش رو جدا، هوم آفیس نمی گفت هوم آفیس. از که مثلا فرض کن بگه یکی از که یه خانم و ما خانمی بوده که فیس و بادم داشته باشه، این اشتباه نمی کرد ولی لحنی چه می گفت ممکن هوم آفیس بخواد شما رو دوپورتتون بکنه. آره دوپورتتون بکنه. بعد می گفت ولی ناراحت نباشید، به محض این که اینو بخوام شما رو دوپورتتون بکنم، من به نام از دکتر بختیار میگیرم، ما شما رو سپورت میکنیم. اینا اینقدر خوشحال میشدن این دهاتی های از اسپان اومده که آقا یه پورت هم زیاد دارن. خلاص ما آمدیم حالا به این دم ایمیگریشن به انگلیسی غلیظ بگیم اصفهانیش، I have written my name in my passport. خوشبختانه این اهالی ایالت ولز هم در غرب انگلستان انگلیسی رو با لهجه اصفهانی صحبت می‌کنن. می‌دونم شما دیدین یا نه. How are you? این یه خود نگاه کرد به من، دید من مال ایالت ولز نمیتونم باشم. گفت چند ساله تو انگلیس هستی؟ گفتم چند سال باشم خوبه. من خود نام در پاسپورت انگلیسی هم داشتم اصلا چیز. من یه سال دیگه میکرد میگفتم اون دفعه پرسیدی برو حساب کن جمع ببن، دو سال هم این دفعه رو اضافه کن بهش میفهمیدم کسی کسی. گفت بیا دنبال من، من رو برد یه جایی قدم و اندازه گرفت، رفت با دفعه قبل مقایسه کرد که من قدم تو این فاصله بلند نشد یا کوتاه نشد باشه، منو وزن کرد مثلا تو این فاصله من اگه بر قاعده باشم ممکنه یه خوده وزنم اضافه شده باشه، 5 کیلو کم شده باشه. منو گذاشت توی اتاق، یه سگ گنده هم آورد فرد، اول این سگ منو بوم کرد، دور من میچرخید و بوم کرد و دلخورم بود سگه، چه مرگش بود یا چه توقعی از من داشت و چی بهش گفته بود در راجع به من. بعد که نشست در اتاق که من بودم به حالت نگهبان عصبی هم بود سگه و من از اون وحشت کرده بودم که حالا این با این حالتی که دمق شده و چیزی هم از ما حالی نکرده و این نهید منو بخوره. آخه نویسنده ایرانی فرمونش برم یا رژیم باید خفش بکنه یا با اتوبوس بفرستدش ارمنستان مثلا، هادی خورسندی رو سگ خورد. اصلا تیتر خوبی نیست. خدایا من چرا به این روز افتادم؟ آره چرا من به این روز افتادم؟ خیلی ساده است، برای که در ایران ایتالیا آمد بودم و یه پرسشنامه آورد داد به من که سوالایی داشت که من هیچ وقت خودم نپرسیدم. به
پدره چی کاره بود؟ پدرم بچه داره چی کاره بود؟ ما بچه ایرانی اون موقع که میفهمیدیم پدرم چی کاره هست؟ دارم میفهمیدیم با هزار بدبختی نون زن و بچه چه در میاره؟ ما دارم میخواستیم نون بخوریم یاد هزار تا بدبختی بابا؟ کدوم کودکستان میرفتی؟ از کودکستان و دبستان و دبیرستان. خدای من کودکستان که من یادم نمیاد میرفتم، مدرسش هم که به زور میرفتی. نام مدرسه‌ای که میرفتی هاتف دبستان، عباسی خاکی چار را در رو به رو آف خار اندبار فروشیه شان جانیا نوشتم دادم. میگه زیب کدشم بنویسم خار با فروشیه شان جانیا همون زیب کدشه. تو ایران اینجوری بود دیگه. ما آدرس مدرسه رو میدادیم میشه دوری خار با فروشی شانجه، خار با فروشی آدرسش میداد بگو روبروی مدرسه آتش. همچین مراودات آدرسی با هم داشت. پدره چی کاری بود؟ بالاخره این صدا خوبه، یه بوم داره آروم جان. ببین میشه من هم تنها شغلی که پدرم یادم یه من حالا انگلیسیشو بلد نفتم. نمیدونستم چی بنویسم. لاف دوز این اصلا لافوش رو نمیدونستم. نه فقط فکر کنم بعد از انقلاب اینجا شده، من یکی دو سال قبل از انقلاب هم اینجا بودم، اینا لافتوز نداشتن. بعد چیزا رو ما کلام کنیم توی من بکردم بعد از انقلاب اتفاق افتاده. نه لافتوز ندارم چی بگم؟ تو ایران هم دیگه نداریم لافتوزه دیگه بعد از انقلاب سوزن رفتن بخش تزریقات واکر کارشون شبیه اون موقع سوزن به لاب کیزه به آب لنبر نزن ها. من شغل پدرم رو نمیدونم، رفتونم دکتر مریضی های بابا ما میگو ما با تاریخ چه مریضی های پدر و مادر اونو اینجا به این دکتر ها بگیم تا دو تا قرص به اون بدن برای کسی بابا تا هم همین مرض و دانش ما جورت داشتیم هم بابا اون بپرسیم چه مرضی هم بابا شما چته؟ اینجا پزشک دولتی یا پزشک خصوصی فرق نمی‌کنه. بعد تو فامیلاتون کی این بیماری رو داشته؟ گفتم ما رفت آمد نداشته. حالا چرا این آقای مأمور مرز اینجوری با من معامله میکنه؟ یه دلیل داره، یه دلیل بیشتر نداره. خودشم به من گفت، گفتم پاسپورت انگلیسی دارم. گفت فرقی نمیکنه، تو برای اینکه در ایران به دنیا اومدی. گفتم من افتخارم میکنم در ایران به دنیا اومدم. بعدم اون موقع امکانات نداشت.
مادر من که نمیاد بیاد فلوریدا منم بندازه. مادرم اگه میاد اون کوری قابله نمیومد همراهش ناف منو بباره. چرا متولد ایران واقعا اینجوری رفت؟ نه اینکه با همه متولدین ایران اینجوری رفت کنن، در این مورد هم استثنا هست. آقای موشکستار رئیس جمهور اسرائیل هم در ایران به دنیا آمده، اما با اون اینجوری رفتار نمی کنه. فقط سوال می کنه Have you recently killed some more Palestinian؟ میگه yes، میگه welcome please، بیا دوست هم جلو ما با خوش حال کنیم. با من اینجوری رفتار کنیم بلکه فلسطینی نمی کشه. و بعدم این نمیدونه که همین در ایران به دنیا آمدن من خیلی مهمتر از اینه که هر دوی دیگه دنیا به دنیا آمده باشم. چرا؟ برای اینکه تو ایران سخت بود به دنیا بیام. من سخت بود برای اینکه مادر ما رو مینداخت. من اوغم که کورتاژ و ابرشن و این چیزا نبود که با هونگ سنگی میداخت. اینقدر من مقاومت کردم، هونگ سنگی رو میزدم مادرها رو شکم خودشون دنگ دنگ دنگ، ولی من چارچنگولی دلورده مادرم چسبید. من نمیرم، میخوام بزرگ شم برم آمریکا. نمیدونن که با چه بدبختی ما در ایران به دنیا آمدیم. این از زمان جنینی، قبل از زمان جنینی به قرآن من وقتی که اسپرماتوزوئید بودین بدبخت نمیدونم چه های میدونم بودیم، یکیش بود نمیدونم خواهر بود یا برادر شنا بلد نبود. حالا من بدبخت، همین برادر من منصور بودم که بیوگرافی من رو خود اینو من نگرش داشتم. به قرآن این سرازه هم بود از این هبنگ بخوره تو کله. حالا اینا نمیدونن که ما با بدبختی به دنیم با بیچارگی آمدیم به این مملکت. و خوبیش اینه که همیشه ایرانی هر جا باشه هر بدبختی داشته باشه دو چیزش رو دست نمیده، یکی غرور ملیشه، یکی همین که موبایلش زنگ رو میزنه. به خوبیش اینه که ما اومدیم به خارج، درستیم که رژیم رو قبول نداریم، انقلاب رو قبول نداریم فلان، اما بچه هامون اصلا توجه نکردن. فکر کن اگه وقتی ما اومدیم بچه هم قبول نکردن مثلا رشد نمی کردن، مثلا بچه من 3-4 ساله میموندن چون انقلاب رو قبول نداشتن، منتظر میشه رژیم برگرده بزرگ بشن. نه، خوشبختانه اینجا بزرگ شدن بچه های ایرانی اینجا تو دانشگاه ها توی کار کامپیوتر ایبی رو میگن ایرانی رو انداخته. آره آره، من اینجا از خریدم میگیرم دست دومه. باید از دوبان باشه برای ها چون ایرانی هم یه ایرادی باید میگرفتم. چرا به ما ایرانی ها مفت نمیدن اینا؟ چه ایرانیه؟ خاک بر سرش با اون ایرانیش کنه. بچه ما بزرگ شدن هر کس در ایرشی، این برادران هم ایرانی که اینجا دارن فیلم برداری میکنن، اون خیلی هنرمند داریم در خارج از کشور، یکی هم از این بچه که در خارج از کشور بزرگ شد شاپرک خورسندی میاد.